حداقل تا 3 سال دیگه ازدواج نکنن حداقل، و بعد هم بعد تصمیم میگیرن. بله چه زبون یعنی دختر و پسر کار یعنی چی کار کنن؟ دوست دختر دوست پسر با هم بله آزاد باشن دیگه. ببینید شما به هر حال باید آزاد باشن. خدمت شما عرض کنم که تابوها رو باید شکست. فلسفه‌شو نمیدونم، یعنی من نمیدونم بکارت حالا چه دلیلی داره، یعنی خب چرا پسر مثلا آزاد باشه دختر نباشه؟ و به نظر من چه من مخالف باشم یا موافق، جامعه ما داره میره به اون سمتی که دیگه بکارت بعدن مثلا مهمی نخواهد بود. کمان که شما الان خیلی از پسرها رو میبینید که پسرم ولی میرن دنبال دخترهایی که دختر نیستن و یه بار ازدواج کردن و ازدواج میکنن باشون. یعنی مسئله تعصب و اون در واقع ذهنیت هایی که تاریخی مونده برای ما که حتما باید باکر باشه، این داره برداشته میشه، چون دنیای جدید دنیای امروز دیگه این قید و بند ها رو نمیپذیره، حالا اهم از این که همسال من مخالف باشن یا نباشن فرقی نمیکنه. به هر حال من به اعتقادم به خدا هست و تو اون بحثی که شما راجع به مسئله هنر فرمودید، ای کاش من تو اون بخش گفته بودم که اصولا من معتقدم به هستی و به معنویت، به اخلاق، به خدا و ارتباط با خدا، و ارتباط با خدا هم دنبال بهترین شکلشم، هر شکلی که بتونه ارتباط رو بهتر برقرار کنه و من لذت ببرم، یعنی روحم اغنا بشه. یه وقت توی باز سلول خیلی که به این فشار می اومد، دائم رجوع میکردم به اون منبع لایزال معنویت. بعد به خدا میگفتم که نمیدانم که هستی و چه هستی، همیدانم که هستی و تو هستی. یعنی راجع به که بودنت و چه بودنت، یعنی کیستی و چیستی، به اصطلاح راجع به کمیت و کیفیت، راجع به چیزهایی که در قالب مفاهیم بیان میشه باید توی ظرف تصورات ریخته بشه، تو ظرف تصورات ریخته بشه و بعد از طریق زبان به قالب کلمات در بیاد، به جملات تبدیل بشه و ادا بشه و بیان بشه. من بگم الان من این تابلوی بسیار زیبا رو میبینم که مثلا یک جوان، یک عاشق و یک معشوق در هم خلیدن. حالا شما حتما این تصویرم گرفتید، اینجا خیلی قشنگه، مثلا آدم یاد لیلی و مجنون میفته و خلاصه. ببینید در هر صورت این رابطه یه رابطه عمیقی است که بین عاشق و معشوق برقرار میشه، اما بیان این احساس عاشقانه چه در شکل شهوانیش یا سکسوالیتش باشه و چه در شکل مثلا معنوی یا عرفانیش باشه که به حوزه ادبیات و هنر و شعر و موسیقی و اینها برمیگرده، اصولا این احساس گاهی قابل گفتن هست، گاهی قابل گفتن نیست. یه وقت شما از طریق شعر، از طریق موسیقی، از طریق هنر، از طریق فیلم، از طریق نقاشی، سینما میتونی اون برداشت ذهنی خودت رو به تصویر بکشی و نشون بدی، به اصطلاح اون امر ابجکتیو رو در به سوبژکتیو خودت یا ذهن سوبژکتیو خودت به اصطلاح بازتاب بدی به بیرون. اما همه چیزها قابل انتقال نیست، قابل تصویر برداری نیست، و همین دلیل میگم نمیدانم چه هستی، چه بودن و چه هستی، اما همین دانم که هستی. پس اعتقاد و گرایش و در واقع گرایش به اون هستی لایزال، اون دنیای معنویت و اون هستی بی‌منتها و اون چیزی که قابل وصف نیست اما قابل درکه و قابل احساسه، که اگر ما اون احساس رو نداشته باشیم حتما نمیتونیم زندگی درستی داشته باشیم، اونو من دارم. خدمت شما عرض کنم که حالا من تو این بحث مربوط به سکس و تجربه سکس، نظرات به هر حال افراطی هم فروید داره، البته اون دیدگاه دیگه در واقع همه خواسته ها و همه چیزها رو میبره
مربوط میکنه به لذت جنسی، اما واقعیات زیادی هم رو میگه. کمپلکس ها یا عقده های روحی که گفته میشه تو روانشناسی در واقع همین چیزیست که اوشو بحث کرده. نیاز طبیعی است و نیاز طبیعی رو بایستی که فرصت تأمین اون باشه، و خانواده های ما اکثرا مشکل دارن به خاطر محدودیت هایی که ایجاد میکنیم. و خب دنیای غرب به نظر من تو این زمینه ها مشکل خودشو حل کرده، یعنی تونسته فضا رو باز کنه. آقا جان یه چیزی من به شما بگم، خیلی راحت به شما بگم. ببینید ما باید بگردیم یه اصول حداقلی عقلانی رو پیدا